گلنچهر امروز به شهر دسا اومده. ما امروز میخوایم در مورد مکتب هنری باها صحبت کنیم. مکتبی که میتونم با اطمینان بگم که تقریبا مهمترین جریان هنری قرن 20 و بدون این مکتب هنری جریان دیزاین و طراحی امروز مطمئنا شکل دیگه ای داشت. پس با ما همراه باشید. تقریبا هیچ جریان هنری در طول تاریخ وجود نداره که تحت تاثیر اتفاقات زمانش نبوده باشه و خب طبیعتا مکتب معماری باهاوس هم از همون دسته و میتونم حتی بگم که انقدر که اتفاقات دورانی که باهاوس در جریان داشته مهم و تاثیرگذار بوده که اومده عمر 14 ساله این مدرسه رو و این جریان هنری رو در آلمان به 3 دوره مختلف تقسیم کرده و توی 3 شهر مختلف از آلمان ادامه پیدا کرده. اول در وایمار شروع به کار کرده، بعد نقل مکان میکنه به شهر دساو و از دساو میره در نهایت به برلین و همزمان میشه شروع این مکتب همزمان دقیقاً با شروع دولت وایمار، جمهوری وایمار در آلمان و انتهاش و پایانش هم دقیقاً همزمان میشه با ظهور دولت نازی در آلمان. باهاوس از سال 1919 در شهر وایمار کارش رو آغاز میکنه. کسی که این مدرسه رو تأسیس میکنه اسمش والتر گروپیوسه، معمار 36 ساله آلمانی. In meiner frühen Jugend, sagen wir um 1900 herum, baute man überall in alten Stilen, in Gotik, Renaissance, Barock. Und erst ganz langsam veränderte sich das Bild, namentlich unterstützt durch die neuen technischen Möglichkeiten in Stahl und Beton. Der Deutsche Werkbund bemühte sich, diese neuen Gedanken zu verbreiten. Persönlichkeiten wie Peter Behrens, Adolf Loos, Ludwig Hoffmann in Wien fingen an, neue Gebäude zu zeigen, die eine frische, neue Linie zeigten. Und ich selbst vom Jahre 1910 an habe einige Gebäude errichtet, die Aufmerksamkeit erregten und die eine neue Linie anzeigten. Wie ich aus dem Kriege zurückkam um die Zeit, erschien es mir notwendig, wenn ich meine Ideen weiter verbreiten wollte, eine Schule zu gründen. Und im Jahre 1919, gleich nach dem Kriege, bekam ich die Möglichkeit, 2 Institute in Weimar zu vereinigen, die alte Kunstgewerbeschule unter Wandefelde und die Akademie der Künste und sie unter dem neuen Namen das staatliche Bauhaus zu errichten. Die Idee dieser Schule war eine Wiedervereinigung aller künstlerischen Tätigkeit, von der Architektur bis zu dem täglichen Gerät. Und eine Vielheit von Talenten arbeitete dort zusammen, mehr in einer Art von Laboratorium als in einer Schule, gegenseitige Beeinflussung der Meister auf die Schüler und umgekehrt. Und diese Art der Schulung hat sich heute in der ganzen Welt verbreitet, namentlich die Methode unseres Erziehungssystems.
خب گفتیم که مدرسه باهاوس در سال 1919 در شهر وایمار تأسیس شد. چند تا نکته رو باید بهش اشاره کنیم که خیلی مهمه برای درک شرایط اون روزگاری که در حقیقت این مدرسه شروع به کار میکنه. اول اینکه مدرسه زمانی تأسیس میشه که در حقیقت جامعه آلمان در حال گذار از یک سیستم سلطنتی به یک سیستم دموکراتیک، دقیقاً اول شروع به کار جمهوری وایمار، و اینکه جامعه آلمان تازه از جنگ اومده بیرون، از جنگ جهانی اول، و نیازه که ساخت و سازهای زیادی انجام بشه و اینا همه تاثیرگذاره. مسئله دیگه که ما باید بهش اشاره کنیم اینه که جریان‌های سوسیالیستی از اواسط قرن 19 هم شروع شده بودن و این باعث میشه که توجه به طبقه کارگری و مطالبات اونها هم بسیار تاثیرگذار باشه، هم توی شکل دادن نظریات مؤسسین این مدرسه، هم توی شکل جامعه. و اینها نکاتی که ما باید حتما توجه داشته باشیم تا بتونیم درک بهتری از شرایط اون روز جامعه آلمان داشته باشیم زمانی که مدرسه باهاوس کار خودش رو شروع میکنه. خب دوباره برگردیم به معمار 36 ساله باهاوس. گروپیوس زمانی که بهش پیشنهاد دادن که بیاد ریاست مدرسه باهاوس رو به عهده بگیره، تصمیم گرفت که بیاد دو تا دانشکده‌ای که دانشکده هنرهای زیبا و البته دانشکده هنرهای کاربردی بود رو با هم تلفیق بکنه و هدف اون هم این بود که بیاد این مرزی که وجود داره بین هنرهای زیبا مثل نقاشی و تئاتر، موسیقی، با کارهایی که بیشتر حالت صنعتگری داشتن و فعالیت‌های دستی به حساب می اومدن، اونها رو بیاد با همدیگه ادغام کنه. در حقیقت یک چیز از صنایع دستی که بیشتر حالت صنعتی داشتن بیاد یک چیز زیباتری بسازه. و در نتیجه اومد تصمیم گرفت که این دوتا دانشگاه رو با هم تلفیق کنه. اسمشون رو گذاشت سازمان دولتی باهاوس که به اختصار باهاوس نامیده میشه. باهاوس یک اسم در زبان آلمانی، اما ما اگر بخوایم که اون رو حالا معنی کنیم به زبان فارسی، اسم خانه ساخته، شاید یه ذره بیروح به نظر برسه، اما در حقیقت اون چیزی که پشت این اسم وجود داره اون ایده‌ایه که مؤسس مدرسه و در حقیقت اون رئیسه‌ای رو که تصمیم گرفتن این مدرسه تأسیس بشه این ایده رو دنبال می‌کردن. و اون ایده چی بود؟ چیزی بود که از قبل، از در حقیقت اواسط قرن 19 در انگلستان در ابتدا شکل گرفته بود و چیز تازه‌ای نبود. در حقیقت اونجا جنبش آرت و کرافت زمانی که شکل گرفت دقیقاً همین مبنا رو داشت که بیاد شروع کنه برگرده به تکنیک‌های قدیمی ساخت و این تکنیک ها رو بیاره توی ساخت وسایلی که روزمره مردم از اون استفاده میکنن. و این در حقیقت یک پاسخی بود به اون زندگی صنعتی که در قرن 19 شروع کرده بود به رشد کردن،
توسعه پیدا کرده بود و سرعت زندگی رو بالا برده بود و ابزاری رو وارد زندگی مردم عادی کرده بود که به صورت انبوه تولید شده بودن و هیچ گونه جنبه زیبایی رو در حقیقت نداشتن و اگر هم چیز زیبایی وجود داشت در حقیقت در اختیار اشراف بود یا طبقه مرفه‌تر جامعه و اونها در حقیقت یک شکل هنر رو به صورت اختصاصی در اختیار داشتن. و این ایده، این تجربه‌ای که از انگلستان به دست اومده بود یواش یواش گسترش پیدا کرد و در آلمان واقعا به این نتیجه رسیدن که اگر بخوان چنین چیزی رو وارد جامعه بکنن و شروع بکنن چنین چیزی رو در آلمان هم پیاده کنن، از کجا باید شروع کنن؟ از آموزش. یعنی در حقیقت کلیدش در ریفرمی بود که باید در سیستم آموزشی انجام میشد. به همین خاطر تصمیم گرفتن که بیان این سیستم رو پیاده کنن و گروپیوس استارتش رو در حقیقت با مدرسه باهاوس زد. مدرسه کارش رو با ایده پیوند دادن هنر و صنعتگری در وایمار آغاز میکنه. اما پس از 6 سال از شروع فعالیت مدرسه در سال 1924 تحت فشار دولت راستگرای منطقه‌ای و کاهش 50% بودجه مدرسه، شورای مدرسه باهاوس تحت فشارهای مالی و سیاسی تصمیم میگیره به دسا نقل مکان کنه. این به این معنی بود که وایمار جای مناسبی برای باهاوس و شاگردانش با اندیشه‌های آوانگارد و البته چپ اونها نبود. در دسامبر 1926 ساختمان جدید باهاوس که توسط والتر گروپیوس طراحی شده بود افتتاح شد. ساختمان جدید مدرسه و همچنین خانه‌های استادان یا مایسترهویزه‌ها که همزمان مدرسه ساخته شده بودند و توسط خود گروپیوس طراحی شدند، محل سکونت اساتید بودند و مثل خود ساختمان مدرسه باهاوس منعکس کننده ایده در هم تنیده شدن زندگی و کار کردن بودند. همونطوری که گفتم دانشجوها اینجا تکنیک‌ها رو یاد می‌گرفتن و بعد در کارگاه‌ها به صورت عملی شروع می‌کردن به ساخت یه سری پروتوتیپ یا نمونه‌های آزمایشی برای اینکه ببینن که این چیزهایی که طراحی شده کار می‌کنه در عمل یا نه. سبکی که باهاوس دنبال می‌کرد یک سبک بسیار ساده بود، خیلی واضح بود، شفاف، چیزی که قابل درک باشه، برای همه پیچیدگی نداشته باشه و اینکه خیلی هزینه زیادی رو در بر نگیره. البته نباید فراموش کنیم که هیچ وقت نوآوری فراموش نمیشد تو ساخت چیزهایی که اینجا تولید میشد. یعنی اینطوری نبود که همون چیزهایی که از قبل بوده با همون سیستم و با همون شکلی که همیشه استفاده می‌شد از چوب یا فلز همون رو بیارن دقیقاً استفاده کنن، بلکه مدام در حال آزمایش کردن و به اصطلاح اکسپریمنت کردن بودن تا بتونن بهترین حالت مواد رو استفاده کنن، حتی گاهی مواد جدیدی رو بتونن به دست بیارن و از این خواص جدیدی که مواد از خودشون نشون میدن بتونن یه شکل‌های جدیدی رو تولید کنن برای محصولاتشون. اما این ظرافت، این ساده بودن و بدون تزیین بودن یکی از مهمترین ویژگی‌هایی بود که همیشه توی باهاوس دنبال می‌شد و همچنان هم ویژگی بارز این مکتب هنریه.
خب برنامه آموزشی پس به این شکل شد که دانشجوها از یک طرف توی یه سری کلاس‌ها شرکت می‌کردن که کلاس‌های تئوری بود زیر نظر استادایی که از استادای برجسته اون دوره و البته همچنان هم هستن، اسم‌های بزرگی مثل واسیلی کاندینسکی یا پاول کلی. اینها دانشجویان می‌اومدن اینجا یاد می‌گرفتن تمام تئوری و زبان رنگ، زبان فرم و اشکال رو و بعد توی کارگاه‌های آموزشی میرفتن زیر نظر استادکارهای حرفه‌ای چیزهایی مثل بافت، مثل چاپ کردن، مثل نجاری، مثل سفالگری، همه اینها رو زیر نظر استادها یاد میگرفتن. و هدف چی بود؟ هدف این بود که چیزهایی رو تولید کنن که هم زیبا باشه اما در عین حال کاربردی و بتونن، از همه مهمتر چیزی که مهم بود این بود که این زیبایی رو و کاربردی بودن رو بیان به تولید انبوه برسونن به شکلی که بتونه وارد زندگی عادی مردم بشه و به عنوان ابزار روزمره مردم بتونن از این وسایلی که تولید میشه استفاده کنن. جنبش آوانگارد در اینجا روحش در تکاپو بود تا بتونه فرم‌ها و شکل‌های جدیدی رو ایجاد کنه. دانشجوها و استادهای اونها تلاش می‌کردن که بتونن از ساده‌ترین فرم‌های هندسی و ساده‌ترین رنگ‌ها مثل آبی و زرد و قرمز و مربع و دایره و مثلث فرم‌ها و شکل‌هایی رو درست کنن که تا قبل از اون وجود نداشته یا تا الان بهش فکر نشده. اما این کمک می‌کرد که برای مردم عادی هم درک این فرم‌ها خیلی راحت‌تر باشه. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. خب ما اینجا در آخرین نقطه از بازدیدمون از شهر دساو هستیم. بعد اینکه سری از ساختمان‌های مربوط به اون دوره و مدرسه باهاوس رو دیدیم با همدیگه، حالا اینجا به داخل موزه باهاوس در شهر دساو میریم تا بتونیم یه سری از اشیایی که از روی طراحی‌های اورجینال و توسط دانشجویان مدرسه باهاوس در اون زمان ساخته شدن رو ببینیم.
Das Bauhaus wollte keinen Stil oder ein Dogma, es war eine Idee, eine lebendige Idee. Und wie es ist mit Ideen, wenn sie lebendig sind, sie entwickeln sich nur sehr langsam. Es dauert eine ganze Generation oder 30 Jahre, bis sich eine Idee wirklich verbreitet. Und dasselbe fand statt mit dem Bauhaus. Unser Ziel war, dass wir versuchen wollten, wieder eine Einheit aller künstlerischen Tätigkeiten unter der Führung der Architektur herbeizuführen. Wir entwickelten ein neues System. Die Arbeit ging eigentlich wie in einem Laboratorium vor sich zwischen den Meistern und den Schülern. Und die Imitation des Meisters durch den Schüler, wie üblich war, wurde von uns tabu erklärt. Stattdessen versuchten wir, eine Wissenschaft des Sehens aufzubauen. Aus allen Tatsachen des physiologischen und psychologischen Lebens des Menschen fanden wir eine neue Wissenschaft des Sehens, die wir unseren Schülern aushändigten. Und jeder hatte sich selbst aufzubauen mit dieser neuen Kenntnis. Wir hatten Erfolg, wir wurden angegriffen, wir wurden kritisiert, wir wurden beleidigt. Wir wurden aus Weimar vertrieben, dann aus Dessau und schließlich, wie das Institut in Berlin landete, wurde es in 1933 geschlossen und wir hatten schließlich unsere eigene Heimat zu verlassen. Aber eine Idee kann nicht unterdrückt werden. Die Idee des Bauhauses lebte weiter und hat sich überall verbreitet in allen Ländern heute. Ich kann wohl sagen, dass hauptsächlich die Methode unserer Kunsterziehung von allen wesentlichen Instituten für Gestaltung, Architektur, Design aufgenommen worden ist und weiterentwickelt ist. Im Jahre 1933 musste das Bauhaus endgültig seine Tore schließen unter dem großen Druck von Hitler und dem Nazismus. Der Nazismus dachte, dass die Idee des Bauhauses unterdrückt werden könnte, da sie entgegen den Ideen des Nazismus war. Viele hunderte Bauhäusler wanderten aus, teils unter dem Druck, teils freiwillig in die anderen Länder von Europa und nach den Vereinigten Staaten. Bald nahmen sie neue Positionen ein als Architekten, als Lehrer in Kunstschulen und Architekturschulen, auch in der Werbung und als Designers. Von ihnen ging ein Bauhaus-Einfluss aus nach allen Richtungen hin. Und heute können wir, glaube ich, feststellen, dass aus den kleinen Zellen in Weimar und Dessau eine weltweite Bewegung geworden ist. خب اینجا پایان این قسمت گلند چنل در مورد مدرسه باهاوس بود. لطفاً نظرات خودتون رو برای ما بنویسین و اگر این برنامه برای شما جالب بود حتما به دوستانتون معرفی کنین و ما رو لطفاً سابسکرایب کنین. ممنون که با ما همراه بودین و خدا نگهدار.